خب من رج 37 رو تا انتها بافتم. اول و آخر رج رو به هم متصل کردم، نخ رو بریدم و رج جدید که میشه رج 38 رو قرار بازم با همین رنگ ببافم. منتها برای اینکه بافت بهتری داشته باشم اومدم نخم رو کات کردم، مجددا وصل میکنم. پایه هایی که قراره ببافم پایه برجسته از پشت هستش، پس یکی از پایه ها رو انتخاب میکنم، قلاب رو از پشت کار ببینید میارم جلو و یکی از این پایه ها رو میگیرم میبرم پشت کار. نخم رو متصل میکنم. پایه‌ای که قراره ببافم پایه متوسط هستش، پس 2 بار که زنجیره بزنم کافیه. 1 و 2. میام پایه بعدی رو ببافم. بازم ببینید نخ میگیرم روی قلاب، قبل پایه بعدی میارم روی کار، پایه رو میگیرم میبرم پشت کار و 3 تا 1. پایه بعدی رو میبافم و همینطور پایه بعدی رو. دوستان توی این رج روی تک تک پایه ها فقط کافی همچین بافتی رو من انجام بدم، یعنی 120 تا پایه میبافم برجسته از پشت. فقط یه نکته دیگر رو هم لازم میدونم توضیح بدم. ببینید اگر دقت کرده باشید بافت ما داره یه مقدار جمع میشه، حالت کاسه ای میگیره. این ایراد از بافت نیستش، طبق دستور طراح کار هستش و اگر قرار باشه ما توی مرحله که بافتمون گرد شد بیایم تبدیلش کنیم به کوسن، خب داخل کوسن رو کامل که پر بکنیم یه مقدار پف اضافه بهش بدیم، اتفاقا این کار خیلی قشنگی هم میشه. اما اگر قرار باشه بافت رو ادامه بدیم که توی رج‌های آینده خب کار ما تبدیل به یک کار چارگوش میشه و طراح اومده عمدن کاری کرده که این بافت گردی یک مقدار حالت کاسه ایش رو حفظ بکنه، یعنی انگاری که یک قاب بشه وسط کار ما. حالا توی رج‌های آینده متوجه میشید. پس من 120 تا پایه برجسته از پشت میبافم. خب من رج 38 رو تا انتها بافتم. اول و آخر رج رو متصل کردم، نخم رو بریدم. میخوام رج 39 رو ببافم. دوستان این رج هم با همین رنگ نخ بافته میشه و میام به همون ترتیب نخم رو متصل میکنم، 2 تا زنجیره میزنم که در حکم یک پایه هستش و روی تک تک پایه های بعدی یک پایه متوسط برجسته از پشت میبافم، دقیقاً مثل بافتی که رج قبل انجام دادم. یعنی عین این رج رو یک بار دیگه تکرار میکنم. خب من رج 38 رو تا انتها بافتم. اول و آخر رج رو متصل کردم، نخم رو بریدم. میخوام رج 39 رو ببافم. دوستان این رج هم با همین رنگ نخ بافته میشه و میام به همون ترتیب نخم رو متصل میکنم، 2 تا زنجیره میزنم که در حکم یک پایه هستش و روی تک تک پایه های بعدی یک پایه متوسط برجسته از پشت میبافم، دقیقاً مثل بافتی که رج قبل انجام دادم. یعنی عین این رج رو یک بار دیگه تکرار میکنم. دوستان انتهای رج 39 بافت من به این شکل در اومده و حالا قراره که رج 40 رو با هم تمرین بکنیم. فقط قبلش یه نکته رو بگم و اون این که طراح برای بافتن رج 40 اومده از رنگی استفاده کرده که این بخش های مشبک کار رو بافته. البته که اینجا هیچ الزامی وجود نداره، شما میتونید طبق سلیقه خودتون رفتار کنید. خب برای شروع میام از یکی از پایه ها نخم رو متصل میکنم. هیچ فرقی هم نداره که کدوم پایه باشه. اینجا قرار هستش که پایه حبابی ببافم، پایه حبابی با 3 تا پایه. ببینید یک مقدار میام به نخم ارتفاع میدم و بعد بافت رو انجام میدم. و یه نکته دیگه هم لازم اینجا بگم و اون این که من موقع بافت این بار دوستان نمیام زیر گندمی رو بگیرم، پایه رو بگیرم، نه، نخ گرفتم روی قلابم. ببینید میام از این فضای خالی بین پایه ها بافتم رو انجام میدم به این شکل. این یک پایه، 2 تا پایه و 3 تا پایه. تمام نخهای روی قلاب با هم یکی میشه، یک زنجیره که پایه حبابیم کامل بشه. میام روی پایه بعدی، باز هم ببینید زیر گندمی رو نمیگیرم و میام این پایه، ببینید این فضای خالی بین 2 تا پایه رو 1 بار، 2 بار و 3 تا.
باز هم میام فضای خالی بعدی، 1 2 تا و 3 تا و توی این رج دور تا دور بافتم همین کارو تکرار میکنم. رسیدم به انتهای این رج. قراره که اول و آخر رج رو به هم متصل کنیم. فقط بگم که من رج بعدی رو هم میخوام با همین رنگ ببافم و توی رج بعدی پایه های من پایه برجسته از پشت هستش. ببینید دوستان، قلاب رو میبرم این قسمتی که این پایه ها با هم یکی شده، نخ میگیرم، بست میزنم. حالا یک زنجیره میزنم، قلاب رو از پشت همین پایه‌ای که ببینید الان اینجا هست میارم جلوی کار. این پایم رو میگیرم میبرم پشت کار، نخ میگیرم، بست میزنم. نخم منتقل شد به پشت. پایه هم پایه متوسط هستش، پس 2 تا زنجیره که بزنم کافی هستش. این پایه اول. میام روی پایه های بعدی هم همین کارو تکرار میکنم، یعنی برجسته از پشت میبافمشون. این پایه دوم، این پایه سوم و به همین ترتیب روی تک تک پایه هایی که اینجا دارم یک همچین بافتی رو انجام میدم. خب من رسیدم به انتهای رنج. اول و آخر رنج رو با یک بست با هم دیگه متصل میکنم. قلاب رو میبرم داخل دومین زنجیره، نخ میگیرم، بست میزنم و نخم رو کات نمی کنم چون که قرار رنج جدید رو هم با همین رنگ ببافم. اون تا قبلش یک توضیحی در رابطه با قسمت هایی که توی حاشیه کار علامت گذاشتم بدم. ببینید، برای این کار من میام این قسمت آخر گل رو در نظر میگیرم و قلاب رو خیلی مستقیم روش قرار میدم. میشه کدوم پایه؟ این پایه. علامت گذاری میکنم. میام گل بعدی. ببینید باز هم این قسمت بافتم رو در نظر میگیرم، مستقیم قلابم رو روش قرار میدم. در راستای این گل اگه بیام بالا میشه این پایه. تعداد پایه هایی که وسط این بخش دارم قاعدتا باید 15 تا باشه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15. میام وسط این بافتم رو در نظر میگیرم. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میشه این پایه. پایه وسط من میشه این پایه. و میام پایه‌ای که ببینید درست روی این قسمت بافته شده رو علامت گذاری میکنم. حالا برای اینکه مطمئن شم باز هم پایه هام درسته چیکار میکنم؟ این رو برای دوستانی توضیح میدم که ممکنه یک مقدار بافتشون حالا کاملا قرینه نباشه، دچار اشتباه بشن. ببینید میام وسط باز این 2 تا گل رو در نظر میگیرم. توی این قسمت تعداد پایه هام 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15. پایه وسطش رو انتخاب میکنم. 2 4 6 و 7 2 4 6 و 7 میشه این پایه دیگه. اگر قلابم رو ببینید روی این پایه بذارم و خط مستقیم رو در نظر بگیرم، باز هم میرسم به پایه‌ای که علامت گذاشتم. خب نیازی به هیچ کدوم این علامت ها نیست، فقط این علامتی که انتهای در اصل رج انتهایی هستش باقی میمونه. چون توی 4 سمت کار هم علامت میذارم این بخش رو و شروع میکنم به بافت. یه نکته دیگه هم بگم دوستان، برای اینکه من گفتم از هر قسمتی که میخواید این رج رو شروع کنید، ممکنه که شما فرضاً 2 تا پایه فاصله داشته باشید با قسمت های علامت گذاری شده، یا اینکه مثلا 10 تا پایه. فرقی نداره، بافت ما تغییری نمیکنه. انقدری باید بافتم رو ادامه بدم تا برسم به بخشی که علامت گذاری کردم. برای بافتن رج 42 تمام پایه هایی که استفاده میکنیم پایه کوتاه هستش و اگر قرار باشه طبق پترن طراح بافت رو پیش ببرم دوستان، باید تمام پایه ها رو روی لبه خارجی گندمی ببافم و لبه داخلی آزاد بمونه برای رج های بعدی. اما من خودم این کار رو انجام دادم، چند رج که بافت من پیش رفت، این قسمت کار خیلی جالب نشد. به نظر من توی این بخش کار فاصله زیادی ایجاد شد، مخصوصاً که من شماره قلابی که دارم استفاده میکنم نسبت به ضخامت نخم خب زیاده. بنابراین تصمیم گرفتم که بافت رو به یک شیوه دیگه ای توضیح بدم.
ببینید ما پشت هر گندمی یک نخ داریم. این گندمی رو من به صورت کامل میگیرم. ببینید هر دو تا نخش رو گرفتم، اما اگر نگاه کنید پشت گندمی باز هم یک نخ وجود داره. من بافتم رو میام روی این نخ ها انجام میدم. خب اول رج هستم و پای کوتاه قراره ببافم. یک زنجیره میزنم. ببینید نخ پشتی گندمی رو میگیرم و یک پای کوتاه میزنم. این قسمت رو اگر علامت گذاری بکنید انتهای رج بافت براتون آسون تر میشه. خیلی راحت مشخص میشه که به کجا باید نخ رو متصل کنید. خب یک پایه رو بافتم. باز میام گندمی. ببینید نخ پشت گندمی، این پایه دوم. این گندمی منه. ببینید نخ پشت گندمی، این پایه سوم و به همین ترتیب باید بافتم رو ادامه بدم تا برسم به یکی از اون علامت هایی که قبلا توضیحش رو دادم. و این نکته رو هم بگم که ببینید این بار دیگه یک نخ از گندمی آزاد نمیمونه برای بافت های بعدی. کل گندمی آزاد میمونه برای بافت من. به خاطر همین انسجام بیشتری به بافت من میده توی این قسمت. خب من ببافم تا برسم به مارکری که قرار دادم توی بافتم. خب رسیدم به این قسمت. ببینید گندمی که باید روش بافت بزنم اینجا هستش دیگه، چون این گندمی این پایه هستش. حالا من میام قلاب رو از همون نخی که توضیح دادم رد میکنم، منتها از پشت. ببینید و بعدش میام این بافت رو میارم اینجا، از این دو تا زنجیره ردش میکنم. دو تا زنجیره ای که قسمت بالای بافتم بود و این رو ببینید این بافت رو دوستان از این فضا باید خارج کنم به این شکل. حالا میام یک نخ میگیرم، یک پایم رو میبافم. بعد این قسمت رو رد میکنم، میام روی گندمی بعدی و باز هم نخ پشتی رو میگیرم، بافتم رو انجام میدم. و یک نکته دیگه که میخوام توضیحش رو بدم این هستش که دوستان اگر که شما پایه هاتون رو درست علامت گذاری کرده باشید، فاصله دو تا مارکرتون از همدیگه باید 29 تا پایه باشه. یعنی ببینید این پایه رو که بافتید که باش کاری نداریم میشه یک پایه، 29 تا پایه اینجا میبافید باز هم تا برسید به مارکر بعدی و در نهایت باز هم انتهای این رج شما 120 تا پایه بافتید. خب من رج 42 رو تا انتها بافتم. قرار اول و آخر رجم رو به هم متصل کنم. قلاب رو میبرم این قسمتی که با مارکر علامت گذاشتم، نخ میگیرم، بست میزنم و نخم رو سفت میکنم و میبرم.